اخبار کوتاه، دقیق و مهم روز یکشنبه. هلال احمر افغانی 7 خیمه، 15 ترپال، 50 کمپل و مواد غذایی پخته شده را به تیم‌های نجات در منطقه خیرآباد ولسوالی یاون ولایت بدخشان کمک نمود. افراد گرفتار در عملیات نجات یافتند. ملا عبداللطیف منصور سرپرست وزارت انرژی و آب در راس یک هیئت با مقامات تاجیکستان به منظور تمدید موافقتنامه برق وارداتی برای سال 2023 به ترکیه سفر نمود. ده‌ها معتاد به مواد مخدر در زابل پس از 4 ماه درمان به خانه‌هایشان بازگشتند. رئیس اطلاعات و فرهنگ بدخشان میگوید تیم نجات شب گذشته 3 کارکنان گیرمانده در معدن طلا را پس از 61 ساعت تلاش مستمر نجات دادند. رئیس محکمه استئناف ولایت پکتیا با هیئت همراهش به محکمه ابتدایی ولسوالی سمکنه سفر نمود. محاکم ولایت پکتیا در 6 ماه اول سال مالی 1401 هجری شمسی علاوه بر حل و فصل 919 قضیه 613 وثایق مختلف را اجرا کرده است. محاکم ولایت دایکنی تا یک هفته علاوه بر حل و فصل 16 دوسیه 52 قطعه وثایق مختلف النوع را نیز اجرا کرده است. کار نصب جدول‌ها و ساخت گلدان‌های سرک قلعه زمانخان آغاز گردید. آمریت نرم اداره ملی استاندارد نرم 26 نو موتورهای وزارت اطلاعات و فرهنگ را تعیین نمود. ریاست انکشاف دهات و بازسازی میدان وردک میگوید کار پروژه آبرسانی آب آشامیدنی در ولسوالی سیدآباد توسط مؤسسه یونیسف با هزینه مالی 7.3 میلیون افغانی آغاز می شود. معاون سیاسی ریاست الوزراء با یک تعداد از کادرها و اساتید اهل تشیع دیدار نمود.